خدا رحیم لطفی هستم از گروه نرم افزاری هیلتون در خدمت شما این با آموزش جاوا اسکریپت. تو این قسمت میایم و ابعاد پنجره ویندوزمون رو به دست میاریم. برای این کار من میام یک HTML پیج اضافه میکنم، HTML پیج شماره 22. دقت بفرمایید. میام اینجا و یه تگ اسکریپت می نویسم. خب برای اینکه مختصات رو نشون بدم قبلش دو تا اسپن میندازم، میگم حالا یه x دارم مساوی است با یه اسپن اینجا بیذارم که بتونم اون مختصات رو داخلش قرار بدم. یه آیدی مساوی است با اسپن مثلا x. برای y هم دقیقا همینجور چیزی رو ما احتیاج داریم. اوکی میکنم، یه بیار من میزنم وسطشون که یه خط بیاد پایین تر، یه کنترل کادی که بیاد. خب این رو من میذارم y یا y، اینجا هم y میذاریم. خب میگم وقتی که ویندوز خب دات آن ریسایز، دقت فرمایید این هم دقیقا مثل همه آبجکت های دیگه اون پنجره ویندوز هم ایونت داره. ایونت آن ریسایز مساوی است با وقتی که سایزش تغییر کرد مساوی است با یه فانکشن. یه فانکشن رو بهش میدم. خب دقت کنید میگم document dot get element by id. حالا آیدی اون اسپن چی بود؟ بودش spx dot inner html. همینجا مستقیم داخلش میریزم windows dot inner with. خب اینجا کپی میکنم. برای x هم دقیقاً، برای y هم دقیقاً همین کار رو انجام میدم y و اینم inner head. خب یعنی به محض اینکه صفحه رو تغییرش کنید این مقادیر تغییر پیدا میکنن. فقط میخواستم با این inner width و inner high آشنا بشید. دقت کنید حالا من صفحه رو کوچیک میکنم، بزرگ میکنم. حالا مختصات y y رو شما میتونید اینجوری کنترل کنید اون. حالا پیجتون رو ببینم تو چه سایزی باز شده صفحش، الان تو چه سایزی هستش و حالا از این مختصات استفاده کنید. شیء ویندوز یه حالا رویدادها، ایونت ها و خیلی پرپرتی خیلی زیادی داره، اما حالا ما طریق استفادهش رو گفتیم، با این دو سه تاشون اوپن و اینا آشنا شدیم. بقیهش رو میتونید تو سایت W3 School که خیلی قشنگم گفته، ساده با مثالای خیلی زیادی گفته، اونجا مطالعه بفرمایید. چون بیشتر مطالب هرچه حجمش زیادتر میشه دیگه از حالت آموزش خارج میشه. چون شاید مثلا ما کلا توی کورسامون 60% اون مطلب رو بگیم، اگه بخوای مثلا 100% یه مطلب رو بگی واقعا خسته کننده میشه و اون کاربر میگه که اصلا نخواستم یاد بگیرم، چقدر پیچیده، چقدر گسترده. پس ما باید یک محدوده‌ای رو بیایم مشخص کنیم برای توتوریالمون که هم کاربرا بتونن یاد بگیرن، هم تو لول اولش بتونن کار خودشون رو انجام بدن. تا قسمت بعدی شما رو به خدای منان میسپارم.